درود بر شما همراهان گرامی. در اینجا من بخش سوم کتاب ریکی، نیروی شفابخش برای فکر، بدن و روان، نویسنده چارمیان وینسر رو براتون میخونم. درمان، واکنش متعارفی که بر اثر درمان ریکی به وجود می آید همانا آرامشی بسیار عمیق است. درمان شونده با لباس روی تخت مخصوص درمان دراز می کشد. درمان معمولاً 1 تا 1.5 ساعت طول می کشد. البته برای آسیب‌های خاص مثل صدماتی که در هنگام ورزش رخ می دهند می توان درمان مختصری انجام داد. کسی که برای درمان به شما مراجعه می کند ممکن است از شما بخواهد که درمان را روی مشکل خاصی متمرکز کنید. هاوایو تاکاتا همیشه از ارباب رجوع خود می پرسید که چه قسمت یا قسمت هایی نیاز به معالجه دارند. سپس از ریکی برای شفا دادن یاری می گرفت. این خلق و خوی ناب ژاپنی است. دستها را آرام آرام و با دقت به بدن نزدیک کنید. دستها را به ترتیب شماره حرکات به آرامی روی بدن قرار دهید. هر حرکت چند دقیقه طول می کشد. اگر آگاهید که در قسمتی از بدن ناراحتی ایجاد می شود، دستها را با فاصله از بدن نگه دارید. زمانی که دستهایتان را روی بدن قرار می دهید، احساس می کنید گرما یا سوزش خفیفی از آنها خارج می شود که بسیار تسکین دهنده و آرام بخش هستند. ریکی تلاش می کند تا نه فقط علائم، عامل بیماری را نیز از بین ببرد. شاید خوشحال شوید که علائم بیماری بعد از چند جلسه از بین می روند، ولی گاهی به خصوص درباره بیماری های مزمن بازیافتن سلامتی کامل مدتی طول می کشد. در این مواقع نباید ناامید شوید. اگر گمان می کنید که فردی به مراقبت پزشکی نیاز دارد، حتما این مطلب را به او گوشزد کنید. بعضی از متخصصان ریکی مصر هستند تا بیماران را با هر نوع و درجه ای از بیماری معالجه کنند. شما می توانید از درمان کسانی که نزد پزشک نرفتند خودداری کنید. گاهی ممکن است خود بیماری کاملا معالجه نشده باشد، ولی فواید باور نکردنی دیگری عاید فرد شود. مشکل دیگری ممکن است بر طرف شود و تا چند روز بعد از آن شخص آرام و متین خواهد بود. متغیرهای زیادی وجود دارند که پیشبینی آنها غیر ممکن است. کلاس ها. هنگام یادگیری ریکی حرکت‌های مختلف دست را تمرین و درک می‌کنید که وقتی ریکی جریان دارد احساس گرما به شما دست می‌دهد و وقتی نیرو متوقف می‌شود احساس سرما می‌کنید. متوجه می‌شوید که دست‌هایتان در وضعیت‌های خاصی ثابت قرار می‌گیرند و نمی‌توانید وضعیت قرار گرفتن آنها را تغییر دهید. در ابتدا هراس‌انگیز است، ولی این امر فقط بدان معنی است که ریکی همچنان در آن منطقه جریان دارد و باید صبر کنید تا متوقف شود. همچنین در هنگام دریافت ریکی گرم و سرد شدن دستها را احساس می کنید. استاد و کارآموزان نظر شما را در این باره خواهند پرسید. بعد از مدتی متوجه می شوید که بدنها با هم فرق می کنند. بعضی ها به مقدار زیادی ریکی
و برخی دیگر به مقدار نسبتاً کمی از آن نیاز دارند. برخی به مقدار زیادی انرژی برای بخش خاصی از بدن احتیاج دارند. همچنین شکل بدن انسان‌ها متفاوت است. بعضی از مردم فاصله گردن تا کمرشان و برخی فاصله کمر تا کشاله رانشان زیاد است. در چنین مواردی شاید مجبور شوید که یک حرکت دیگر دست اضافه کنید. اگر با فرد درشت اندامی سر و کار داشته باشید، شاید مجبور شوید که 2 حرکت دیگر دست اضافه کنید. کلاس های من معمولاً با مدیتیشن شروع می شوند که در این حالت نیروی ریکی در کارآموزان جریان می یابد. در نتیجه آرام، سبکبال و آماده دریافت ریکی می شوند. از آن به بعد هر جلسه با مدیتیشن یا چرخه ریکی آغاز می شود. چرخه ریکی را می توان نشسته یا ایستاده اجرا کرد. معمولاً دستها را در دست یکدیگر قرار می دهند یا آنها را روی شانه یکدیگر می گذارند. اکثر گروه‌های تقسیم کار قبل از اینکه کار شفابخشی را دست جمعی شروع کنند، تمایل دارند که چرخه ریکی را تشکیل دهند. کلاس‌ها با هم متفاوتند. بعضی از کلاس‌ها محیط شاد و پر سر و صدایی دارند و در برخی دیگر سکوت بیشتری حاکم است. وقتی که شما روی فرد دیگری کار می‌کنید، ممکن است وسوسه شوید که پرحرفی کنید، ولی باید مطمئن باشید که باعث آزار دیگران نمی‌شوید. فن هوشیاری. حرکت 1. شست و انگشت سبابه خود را بر 2 طرف ستون فقرات در قسمت بالای پشت گردن قرار دهید. حرکت 2. شست و انگشت سبابه دست دیگر خود را درست زیر آن بگذارید. حرکت 3. دست خود را با سرعت به سمت پایین بدن بیاورید. حرکت 4. به سمت دنبالچه. حرکت 5. و از بدن جدا کنید. مراحل 2 تا 5 را 3 بار تکرار کنید. معمولاً بعد از اینکه همه مراحل درمان پایان می‌یابد، فرد کاملاً سست و بی‌حال است، به طوری که ممکن است 1 یا 2 دقیقه طول بکشد تا قادر به حرکت شود. می توانید او را برای مدتی به حال خود بگذارید یا او را به سرعت حرکت دهید. فرقی نمی کند کدام راه را انتخاب می کنید. مهم این است که اگر فرد قصد دارد محل را ترک و رانندگی کند، باید او را به هوش آورید. سلسله مراحل هوشیاری که در اینجا نشان داده شده است بهترین روشی است که میشناسم، ولی سلیقه ها متفاوت است و ممکن است متخصص یا استاد شما روش دیگری را روی شما به کار برد. افسردگی. درباره افسردگی به نیازها و مشکلات فرد توجه نشده است یا گذران زندگی برای او به قدری سخت است که به شدت افسرده و ناامید شده است. شاید قلبش شکسته شده باشد. افسردگی و بیماری‌های دیگر روحی به معالجه تمام بدن نیاز دارند، ولی روی سر تاکید و تمرکز بیشتر خواهد بود و بهتر است که از فنون مرحله 2 استفاده شود. علت افسردگی‌های حاد را به سرعت میتوان تشخیص داد و با آن مقابله کرد. افسردگی مزمن ممکن است مدتی ادامه داشته باشد. بارداری و زایمان. علاوه بر این که دادن ریکی به جنین لذت خاصی دارد، کمک می‌کند تا هورمون‌ها طی بارداری در سرتاسر دوران شیرآوری به خوبی تنظیم شوند. بنابراین تهوع بامدادی
و ناراحتی روحی و افسردگی پس از زایمان به حداقل میرسند. همچنین ریکی برای تسکین درد مفید است و بسیاری از خانم‌ها از گرمای آرامبخش آن که باعث کاهش درد زایمان می شود اظهار رضایت و خوشنودی کردند. درمان کودکان. بدیهی است که باید حرکت‌های دست را با جثه کودک هماهنگ کنید. برای نوزاد فقط یک حرکت که همان بغل کردن اوست کفایت می‌کند. تا به حال تغییرات بسیار چشمگیری را در کودکان مشاهده کردم. آنها معمولاً خیلی سریع به ریکی واکنش نشان می‌دهند و این برای والدین بسیار خوشایند است که می‌توانند با ریکی بیماری یا ناراحتی فرزند خود را مرتفع سازند. درمان بیماری‌های شدید. شاید گهگاه به درمان کسانی که در بستر بیماری افتادند مشغول شوید. حرکت‌های دست را باید با فضایی که در اختیار دارید هماهنگ کنید. اگر تماس دست با بدن باعث ناراحتی و آزردگی شخص می شود، سعی کنید دستانتان با بدن او فاصله داشته باشد. گاهی کودکان یا کسانی که به شدت بیمار هستند از اینکه فردی زیاد به آنها نزدیک شود ناراحت می شوند. هیچ اشکالی ندارد که دستانتان را چند اینچ از بدن دور نگه دارید. ضمناً اگر می خواهید ریکی مرحله 2 را به کار ببرید بهتر است که معالجه را از راه دور انجام دهید. از کنار تخت یا هر مکان و زمانی که خودتان صلاح می دانید. مجبور نیستید که پشت شخص را هم معالجه کنید. اگر کسی به شدت بیمار باشد و قادر به حرکت کردن نباشد، ریکی هر آنچه را لازم است به آسانی به پشت بدن او انتقال می دهد. اگر شخص مورد علاقه تان دچار بیماری سختی شود، انگیزه زیادی در شما به وجود می آید تا از تمام توان خود برای شفا دادن او استفاده کنید، ولی بیش از حد معمول نمی توانید ریکی دهید و اگر چنین کنید احساس خیلی بدی به شما دست می دهد. روش‌های دیگری برای معالجه کل بدن. تا چندین سال کشورهای غربی کنجکاو بودند تا از گفته‌ها و روش تدریس دکتر یوسویی آگاهی پیدا کنند. ما فقط از طریق هاوایو تاکاتا اطلاعاتی از دکتر هایاشی داشتیم. مطمئن نبودیم که دوران حیات دکتر یوسویی چه زمانی بوده، چه تعداد کارآموز داشته و چند استاد را تربیت کرده است. سرانجام در واپسین سالهای قرن 20 کارآموزان و استادان پیرو دکتر یوسویی را پیدا کردیم. آنها از انجام ریکی که دکتر یوسویی پایه‌گذاری کرده بود سخن گفتند. مدارکی را با مهر و امضای دکتر یوسویی و چند کپی از کتابچه آموزشی او را به دست آوردند. بعضی از استادان ژاپنی موافقت کردند تا به غرب بیایند و ریکی را طبق اصولی که فرا گرفته بودند آموزش دهند. نتیجه بارز آن پیدایش شیوه‌هایی است که با روش تدریس دکتر یوسویی سازگاری کامل دارند. بر اساس منابع موجود، ریکی در اصل در 6 مرحله آموزشی داده میشد و دکتر یوسویی مراحل آشنایی را بعد از اینکه شخص مهارت‌های لازم را به دست می‌آورد شروع می‌کرد. هاوایو تاکاتا شیوه 3 مرحله‌ای را به ما معرفی کرد. او در مدت 44 سال از 1936 تا هنگام مرگش در 1980 سبک تدریس و تمرینات را گسترش داد. هاوایو تاکاتا گفته بود که
دکتر هایاشی اصول مورد نیاز برای معالجه کل بدن را تعیین کرده است و خود هاوایا آن را برای اولین بار آموزش داد. این اسلوب از هارا، کلمه ژاپنی به معنی شکم، شروع می شد. فنون رزمی ژاپنی بر هارا به عنوان منشأ قدرت متمرکز است. بعدها هاوایا تاکاتا ترتیب حرکت‌های دست خود را عوض کرد تا درمان را از قسمت سر شروع کند. جالب است بدانید که مشرق زمینی ها مدیتیشن را سنتاً تمرین می کنند تا به آرامش درونی و خودشناسی دست پیدا کنند، در حالی که غربی ها از قدیم برای برهان و منطق و فعالیت های اجتماعی خود ارزش می دادند. آیا هاوایا تاکاتا آگاهانه یا ناآگاهانه دریافته بود که اولین چیزی که غربی ها نیاز دارند آرامش مغزشان است؟ یکی از اولین استادانی که هاوایا تاکاتا تربیت کرد بس گری بود. او این نوع حرکات دست را که در صفحات بعدی مشاهده می‌کنید از هاوایا فرا گرفت. بس در روش تدریس هاوایا تاکاتا هیچ تغییری نداده است. همانطور که می‌بینید این حرکات از شکم شروع می‌شوند. هنگام تدریس هاوایا تاکاتا از شکم به عنوان مرکز سوخت‌رسانی بدن یاد می‌کرد. اگر این قسمت سالم باشد، قسمت‌های دیگر تعادل خود را به دست می‌آورند. بس گری از این ناحیه به عنوان آرام کننده احساسات نام می‌برد. بار دیگر می‌گویم اگر احساسات تعادل داشته باشند، بدن سلامت خود را باز می‌یابد. بعضی از استادان و متخصصان ترجیح می‌دهند تا یکی از دستها را همیشه در تماس با بدن نگه دارند تا از شوکه شدن فرد بر اثر حرکت دستها جلوگیری کنند. حرکت‌های دست بس همانطور که می‌بینید دو راه برای رسیدن به این هدف را نشان می‌دهند. نحوه اجرای این دسته از حرکات را از طرف چپ بدن ملاحظه می‌کنید. هنگام کار کردن از طرف راست بدن جای دستها عوض می‌شود. من از عبارت‌های دست الف و دست ب استفاده کردم. قسمت جلوی بالاتنه. حرکت الف 1. انگشت میانی دست الف را بر نقطه نرم پایین استخوان جناق سینه بگذارید. مواظب باشید که اصلاً با دست خود فشار نیاورید. انتهای کف دست ب باید نوک انگشت میانی را لمس کند. حرکت الف 2. دست الف را در همان وضعیت نگه دارید. دست ب را درست زیر آن بگذارید. شستها را در کنار هم قرار دهید تا دستها پوشش کاملتری روی بدن ایجاد کنند. حرکت الف 3. انتهای کف دست الف را به انگشت میانی دست ب بچسبانید. هنگام حرکت دادن دست، یک دست را در تماس با بدن نگه دارید تا شخص بر اثر جابجایی دست کمتر تکان بخورد، چرا که گاهی این تکانها را حس می کند. حرکت الف 4. دست ب را دقیقاً زیر دست الف بگذارید به طوری که شستها همدیگر را لمس کنند. این 4 حرکت اول مرکز احساسات بدن را درمان می کند. برای شخصی که ناآرام و نگران است، در دل خود احساس آشوب می کند، فشار عصبی به او وارد شده و عصبانی یا بدرفتار است، این قسمت برای شروع جای بسیار خوبی است. حرکت الف 5. دست الف را به انتهای کف دست ب بچسبانید. به همین ترتیب این حرکت را تا پایین شکم ادامه دهید تا به قسمت‌های پایینی روده ها برسید.
حرکت ب. با رسیدن به منطقه‌ای که لگن را نیز در بر دارد، دستها را باید به شکل 7 قرار داد. برای این منظور انتهای کف دست ب را با ظرافت و فشار کم نزدیک استخوان شرمگاهی و انگشت کوچک را در امتداد لبه استخوان لگنی قرار دهید. نوک انگشتان دست الف باید با انتهای کف دست ب تماس داشته باشند و شست در امتداد لبه استخوان لگنی قرار گیرد. حرکت پ. در این حرکت با برگشتن به قسمت‌های بالاتر دست الف را بر قسمت میانی قفسه سینه زیر پستان بگذارید. انگشت کوچک را جمع کنید تا با نوک پستان برخورد نداشته باشد. نوک انگشت میانی باید روی خط استخوان جناب سینه باشد. حرکت ت. دست ب را به قسمت میانی قفسه سینه روبروی دست الف قرار دهید، به طوری که انتهای کف دست ب با نوک انگشتان دست الف در تماس باشند. شست را جمع کنید تا با نوک پستان برخوردی نداشته باشد. حرکت س. دست الف را طوری روی قفسه سینه بگذارید که شست بالای نوک پستان باشد. حرکت ج. دست ب را طوری قرار دهید که انتهای کف دست با نوک انگشتان دست الف در تماس باشد و انگشت کوچک بالای نوک پستان باشد. اگر با نوک پستان برخوردی به وجود نیاید، حرکت‌های بالا هیچ گونه مزاحمتی نخواهند داشت. هنگامی که خانم‌ها این حرکات را بر یکدیگر انجام می‌دهند، آسایش بیشتری وجود دارد. ولی اگر قرار باشد این کار را یک مرد انجام دهد، معمولاً توصیه می‌شود که شخص سومی هم حضور داشته باشد. گلو، گردن و سر. حرکت چ. پایین گردن. دست الف را از بالای قفسه سینه فرد بردارید و به پشت سر او بروید. دست الف را روی پایین ترین جای گردن یعنی استخوان ترقوه بگذارید. سپس دست ب را روی استخوان ترقوه دیگر قرار دهید. حرکت ه. زیر چانه. یک دست را حرکت دهید و با کمی فاصله زیر چانه حلقه کنید. مواظب باشید که دستانتان با نای برخورد نکند. دست دیگر را به همین شکل درست زیر آن قرار دهید. حرکت خ. دهان. هر دو دست را برای پوشاندن چانه و دهان بالاتر بیاورید. دستها را با فاصله از بدن نگه دارید و مواظب باشید که سوراخ‌های بینی را مسدود نکنید. حرکت دال. صورت. دستها را با هم حرکت داده کنار هم قرار دهید، طوری که انتهای کف دستها روی ابروها و شستها در امتداد پل بینی باشند. دستها باید در هر دو طرف صورت به آرامی حلقه شوند. اگر صورت فرد کوچک است و در نتیجه دستهایتان با گوشهای او برخورد دارند، باید شستهایتان را از روی هم رد کنید. مراقب باشید که سوراخ‌های بینی را مسدود نکنید. 3 مرحله زیر راهی را برای حرکت‌های دستها در بالای بدن نشان می‌دهند که بسیار مرسوم هستند. دستها از بدن جدا نمی‌شوند. می‌توانید از این اسلوب برای بالاتنه استفاده کنید. حرکت زال 1. چرخاندن دستها. شستهای خود را طوری جمع کنید که بر پایین انگشت‌های کوچک واقع شوند. بعد آنها را روی شخص
قرار دهید. حرکت زال 2. بالای گوش‌ها. شست‌ها را همانجا نگه دارید و دست‌هایتان را بالای گوش‌ها بچرخانید. حرکت زال 3. گوش‌ها. کف دست‌ها را روی گوش‌ها مستقر کنید. اگر می‌خواهید خودتان را درمان کنید، ترتیب حرکت‌ها برعکس می‌شود. انتهای کف دست‌ها را روی سوراخ‌های بینی بگذارید. شست‌ها را به آرامی روی دو طرف صورت فشار دهید. کف دست‌ها را بالای شست‌ها بچرخانید. شست‌ها را به داخل بیاورید و کف دست‌ها را روی گوش‌ها مستقر کنید. حرکت ر. پشت سر. در این مرحله گیرنده ریکی ممکن است خواب باشد. اگر چنین است، سر او را به آرامی روی یکی از دست‌های خود بیاندازید. دست دیگر را زیر سرش بگذارید، به طوری که انگشت میانی فرورفتگی کوچک پایین جمجمه را جایی که ستون فقرات به جمجمه می‌پیوندد لمس کند. برای این کار سر شخص را خیلی آرام روی دست خود بیاندازید. سپس دست دیگر را زیر آن بگذارید. اگر گیرنده ریکی خواب نباشد، می توانید آهسته به او اطلاع دهید که می خواهید سر او را تکان دهید، که در این صورت غالباً شخص به خاطر شما حرکت می کند یا سرش را بلند می کند. بنابراین نیازی به انجام کارهای فوق نیست. حرکت ز. بالای سر. راهکار قبلی را برعکس اجرا کنید تا بتوانید دستها را از جای خود بردارید و روی فرق سر شخص بگذارید. شما در این مرحله باید بنشینید، وگرنه مچ دست بیش از اندازه زاویه پیدا می کند. می توانید دستها را طوری قرار دهید که نوک انگشتان به سمت صورت شخص باشد، مانند تصویر روبرو، یا آنها را یک طرف از عرض بالای سر قرار دهید که در این حالت شست یک دست لبه خارجی دست دیگر را لمس می کند. در هنگام خود درمانی باید به کار بردن روش اولی که در بالا ذکر شد، نوک انگشتان به سمت پشت سر قرار می گیرند. برای درمان بخش‌های پایینی پشت بدن تا لگن از حرکات الف 1 تا الف 5 استفاده کنید. از حرکت ت، یک دست از عرض روی استخوان خاجی، دست دیگر پایین دنبالچه برای قسمت‌های پایین ستون فقرات استفاده کنید. درمان افراد روی صندلی. به چند دلیل درمان افراد گاهی روی تخت امکان پذیر نیست. اولین و آشکارترین دلیل این است که ممکن است فرد دهنده ریکی و فرد گیرنده آن تختی در اختیار نداشته باشند. دلایل دیگر اینکه فضا محدود می شود. ممکن است اتاق خیلی کوچک باشد یا قصد داشته باشید که نحوه درمان را برای پیشرفت کار خود در برابر مردم به نمایش بگذارید یا به استاد خود در توضیح و نمایش نحوه درمان کمک کنید. دیگر اینکه شاید شخص از دراز کشیدن روی تخت احساس ناراحتی کند. در چنین مواردی می توانید از صندلی یا چهارپایه استفاده کنید. هماهنگی. مرسوم است که قبل از شروع لحظاتی را به هماهنگی با ریکی اختصاص دهیم. سر. دستها به سمت بالا روی صورت و اطراف سر قرار می گیرند. اگر هر دو دست خود را پشت سر بگذارید، ناخودآگاه سر را به سمت جلو فشار می دهید که برای هر دوی شما ایجاد ناراحتی می کند. بنابراین معمولاً یک دست را روی پیشانی و دست دیگر را از عرض طوری قرار می دهند که پشت سر را در آغوش بگیرد. برای اجرای این حرکت آخر بهتر است که کنار شخص بایستید. پایین گردن، تیموس و شانه ها. اجرای این حرکت بسیار آسان است.
قلب و شکم. می توانید دستان خود را به سمت پایین درست تا بالای میانگاه دراز کنید، مگر اینکه شخص تحت درمان درشت هیکل باشد. پایین میانگاه باید وضعیتی را برای خود در نظر بگیرید که بتوانید برای 2 تا 3 دقیقه به راحتی آن را تحمل کنید. برای راحتی هرچه بیشتر می توانید از 4 پایه‌ای کوتاه استفاده کنید یا روی تشکچه‌ای زانو بزنید. همانطور که در تصویر مشاهده می کنید، باید حرکات دستتان را تنظیم و هماهنگ کنید و راه‌های مناسبی برای سازگاری بدنتان با این حرکات بیابید. درمان روی صندلی چند عیب دارد، به خصوص برای فرد شفادهنده. پشت شما خسته می شود و همچنین دستیابی به پشت فرد تحت درمان سخت است. قبل از درمان پشت بدن از شخص بپرسید که آیا مایل است به همان صورتی که نشان داده شده است همچنان بنشیند. اگر فرد به تمرکز زیادی بر پشت بدن نیاز داشته باشد، ممکن است ترجیح دهد که در خلاف جهت با پاهای جدا از هم روی صندلی بنشیند. کسانی که تحت درمان قرار می‌گیرند باید بدانند که معمولاً بعد از پایان کار در قسمت جلوی بدن در آرامش کامل خواهند بود و تمایلی به حرکت کردن ندارند. اما اگر کسی می‌خواهد با پاهای جدا از هم در خلاف جهت روی صندلی بنشیند، تشکچه‌ای را روی صندلی قرار دهید تا آرامش شخص از بین نرود. حرکات دیگر دست. تاکنون باید برای شما روشن شده باشد که درمان از طریق ریکی با عقل و شعور انسان رابطه بسیار نزدیکی دارد. شما به سادگی کل بدن را درمان می‌کنید. تمامی اندام‌ها و غده‌های بدن از جمله استخوان‌ها، بافت‌ها و رشته‌های عصبی تحت پوشش آن قرار می‌گیرند. با وجود این، گاهی اوقات می‌خواهیم مشکل حادی را در وجود خود فوراً درمان کنیم یا به نقصی دردآور در وجودمان تسکین کنیم. حرکت دیگری برای شش‌ها و قلب. بیماری‌های عفونی. اگر عفونت باعث ایجاد سرماخوردگی یا علایمی مشابه آن شود، حرکت 5 را به کار ببرید. یک دست روی تیموس و دست دیگر روی گلو. این حرکت سردرد همراه با این گونه بیماری‌ها را نیز به خوبی از بین می‌برد، بدون اینکه درمانی روی سر انجام گیرد. راه دیگر این است که یک دست را روی تیموس و دست دیگر را روی طحال بگذارید. اگر جریان ریکی متوقف شود و گلودرد همچنان ادامه داشته باشد، باید گلو را درمان کنید و اگر سردرد دارید یا احساس می‌کنید سرتان سنگین شده است، سر را درمان کنید. بیماری‌های عفونی دیگر را نیز به همین طریق می‌توان درمان کرد. مثلا درباره عفونت‌های کلیوی، یک دست را بالای کلیه‌ها و دست دیگر را روی تیموس بگذارید. تیموس غده دفاعی بدن است و منتقل کردن ریکی به آن می‌تواند برای بیماری‌های عفونی و کلاً ضعیف سیستم ایمنی بدن، اعم از گلودرد، MA، سرخک یا سرطان مفید باشد. شش‌ها و قلب. برای کمک به عملکرد شش‌ها و قلب، هر دست را روی یک طرف بدن همسطح با قلب قرار دهید. همچنین می توانید دست‌ها را به قسمت‌های پایینی دنده‌ها بیاورید تا پایین شش‌ها را درمان کنید. بعد از حمله قلبی معمولاً در قسمت معده گرفتگی و انقباض به وجود می‌آید. بنابراین در صورت نیاز به درمان بالای میانگاه بپردازید. حرکت ت برعکس روی سر تسلی بخش خواهد بود، ولی بهتر است قبل از حرکت ت برعکس انقباض پایین قلب را درمان کنید. شوک و ضربه روحی. شوک و ضربه روحی را می توانید با قرار دادن یک دست روی تیموس
و دست دیگر روی شبکه خورشیدی درمان کنید. به کسی که تصادف می‌کند شوک وارد می‌شود. یک دست را بالای قسمت صدمه دیده با 1 یا 2 اینچ فاصله از بدن نگه دارید و دست دیگر را روی غده‌های فوق کلیوی بگذارید. اگر دستتان نمی‌رسد تا روی این غده‌ها بگذارید، دست را روی شبکه خورشیدی قرار دهید. شوک می‌تواند کشنده باشد. مثلا وقتی کسی دچار سوختگی شدیدی می‌شود، شوک عجیبی به او وارد می‌گردد که ممکن است باعث مرگ او شود. دادن ریکی بدون حضور در محل یا با چند قدم فاصله از شخص می‌تواند کمک بسیار بزرگی باشد. در صورتی که سوختگی واقعاً جدی باشد و زندگی انسان را تهدید کند، باید از ریکی یا خاستگاه معنوی خود بخواهید تا مشخص کند که آیا درمان ریکی به صلاح است یا خیر. ممکن است شوک روحی بسیار شدید باشد و با توجه به اینکه ریکی انرژی را تجدید می‌کند، بهتر است در این مواقع از آن استفاده نکنید. جراحی امری تکان دهنده برای بدن است. ریکی در سرعت بخشیدن به بهبود شخص بعد از عمل جراحی و شوک وارد شده به بدن سودمند است. همچنین باعث می شود که شخص زودتر و راحتتر به هوش آید. هنگام شوک و ضربه روحی باید درمان را روی سر نیز انجام دهید. بیهوشی. بارها متذکر شدم که بدون اجازه افراد نباید درمان کرد. ولی اگر بیهوش باشند تکلیف چیست؟ می توانید از وجود متعالی آنها یا ریکی سوال کنید که آیا کار درستی انجام می دهید یا خیر، به شرط آنکه آرامش خود را حفظ کنید و به خود مسلط باشید تا بتوانید بله یا خیر را به وضوح درک کنید. ولی در چنین مواقعی معمولاً تحت فشار عصبی هستید، به طوری که نمیتوانید با ریکی هماهنگ شوید و از آن سوال کنید. اگر اینطور باشد جواب درستی دریافت نمی کنید. اگر احساس بدی به انجام دادن آن دارید، فوراً دست از کار بکشید. پستانها. اگر در پستانهای بزرگ تومور یا عفونت‌های پستانی به وجود بیاید، می توانید پستانها را جداگانه درمان کنید. ابتدا نحوه کار را توضیح دهید و اجازه بگیرید. هر پستان را بین 2 دست قرار دهید و مواظب باشید که دستها با نوک پستان برخورد نکند. صدمات جسمی. به استخوان‌های شکسته تا زمانی که جا نیفتاده‌اند نباید ریکی داد، ولی می توانید صدمات دیگر را درمان کنید و از ریکی بخواهید که درمانی بر استخوان‌ها صورت نگیرد. معمولاً صدماتی که هنگام ورزش روی می‌دهند خیلی خوب به ریکی جواب می‌دهند. در اوایل کار درمانی هم با اولین صدمه‌ای که بر اثر ورزش به وجود آمده بود مواجه شدم. زن جوانی که امید داشت تا به صورت حرفه‌ای به ورزش ادامه دهد، از ناحیه زانو دچار آسیب دیدگی شدیدی شده بود و به او توصیه کرده بودند تا عمل جراحی شود. او می‌دانست که عمل جراحی زانویش را برای همیشه ضعیف خواهد کرد. زانوی او به شدت ملتهب و متورم بود، ولی بعد از 2 جلسه پای او تا حد قابل ملاحظه‌ای بهبود یافت، به طوری که دیگر نیازی به عمل جراحی نداشت. این اتفاق تأثیر بسزایی در افزایش اعتماد به نفس من داشت. ستون فقرات. ستون فقرات باید شکل و حالت درستی داشته باشد تا سلامتی دلخواه حاصل شود. چندین دفعه نشان دادم که دستها مخصوصاً در قسمت پشت باید در وسط بدن با هم تماس داشته باشند. ستون فقرات حامل پیام‌هایی است که به مغز میرسند و از مغز به این قسمت باز میگردند. همچنین رشته‌های عصبی متعددی از آن منشعب می‌شود. دست‌هایتان را یکی بعد از دیگری بر پشت بدن از زیر جمجمه به سمت پایین قرار دهید تا
به پایین ستون فقرات برسید. به این ترتیب می توانید کل ستون فقرات را درمان کنید. این روش درمانی برای گوش پشتی، تنگ شدگی مفاصل مهره‌ای، مهره‌های جابجا شده، ضربات ناگهانی وارد شده به پشت بدن و تمام اختلالات موجود در ستون فقرات مفید است. هنگامی که قصد دارید ستون فقرات یا کلاً پشت بدن خود را درمان کنید، می توانید درمان را از جلوی بدن انجام دهید. مخصوصاً زمانی که شما مشغول درمان کسی هستید که قادر نیست خود را به پشت بچرخاند، می توانید این کار را انجام دهید. غالباً اشخاص پی میبرند که ریکی مستقیما به بدنشان وارد می شود. شاید نیاز به جراحی به وسیله ریکی از بین برود. معمولاً صدماتی که هنگام ورزش روی میدهند خیلی خوب به ریکی جواب میدهند. دستها، پاها و باسن. تا اینجا درباره دستها و پاها مطلبی نگفتیم. البته درمان دستها و پاها بیشتر گروهی تمرین می شود. سادگی یا شدت درمان بستگی به نیاز شخص دارد. دستها. درمان کلی دست برای چرخش خون در دست، آرتروز، التهاب و تورم و استخوان‌های شکسته مفید است. از طرف دیگر مغز استخوان نیز سلول‌های خونی سفید تولید می‌کند که با سرطان مبارزه و به سیستم ایمنی بدن کمک می‌کند. اگر قصد دارید کل دست را شفا دهید، یک دست را روی شانه بگذارید و با دست دیگر دست فرد را بگیرید. با این کار ریکی به هر جایی که احتیاج باشد جریان می‌یابد. اگر می‌خواهید درمان دقیق تری انجام دهید، باید محل مورد نظر را بین دو دست خود به آرامی بفشارید. دو تصویر صفحه بعد درمان مفاصل را نشان می‌دهد. انعطاف پذیری مفاصل بدن را جوان نگه می‌دارد. اگر کسی سرطان یا مشکلی در سیستم دفاعی بدن دارد، باید بر بالای دستش تمرکز کنید. برای اینکه استخوان بازو وظیفه تولید گلوبول‌های سفید را بر عهده دارد. درمان پایین دست به گردش خون و لنف کمک می‌کند. درمان آرنج. یک دست را زیر آرنج و دست دیگر را روی آرنج بگذارید. درمان مچ دست. مچ را بین دست‌های خود قرار دهید. باسن و لگن. اگر باسن هماهنگی خود را از دست بدهد یا سفت و دردناک شود، می تواند کل بدن را دچار مشکل کند و به طور اجتناب ناپذیری بر لگن و ستون فقرات فشار می آورد. شما می توانید با قرار دادن مفاصل بین دو دست خود درمان دیگری بر باسن انجام دهید. همچنان می توانید باسن را با قرار دادن هر دو دست در یک طرف بدن مجاور باسن یا هر دست در یک طرف بدن همسطح با باسن درمان کنید. این حرکات دست چرخش باسن و لگن را آسان می‌کند. درمان قسمت‌های پایینی پشت بدن باعث از بین رفتن گرفتگی عضلات می‌شود. پاها. برای درمان کلی پاها یک دست را روی کشاله ران و دست دیگر را بر کف پا قرار دهید. کل پا. جلو. یک دست بر محل اتصال بالاتنه و ران، دست دیگر بر کف پا. این حرکت گردش خون، واریس، استخوان‌ها و مغز استخوان را درمان می‌کند. زانوها. هر دست را روی یک زانو قرار دهید. قوزک‌های پا. هر دست را روی یک قوزک پا قرار دهید. کف پاها. هر دست بر کف یک پا. می توانید ریکی را از کف پا به قسمت‌های بالاتر پا برسانید. هنگام اجرای ریکی گروهی غالباً یک نفر مسئولیت کف پا و قسمت‌های بالاتر پا را بر عهده می‌گیرد. درمان مفاصل پا معمولاً از جلوی بدن صورت می‌گیرد.
اگر می‌خواهید کاملتر یک مفصل به خصوص را درمان کنید، کافی است که آن را به آرامی بین دست‌هایتان بفشارید. رگ‌های گشاد و پاره شده را می‌توانید با قرار دادن دست‌ها روی ران‌ها یا روی قسمت داخلی آنها یا هر جای دیگری که نیازمند معالجه است درمان کنید. سیاتیک، عصب سیاتیک، تمامی پا. درد عصب سیاتیک مشکل عذاب‌آوری است که با درمان پشت پاها مرتفع می شود. برای درمان کل پا، یک دست را روی استخوان خاجی و نواحی پایینی ستون فقرات در قسمت کمر و دست دیگر را روی پاشنه پا قرار دهید. عصب سیاتیک لومبر، درمان کاملتر بدین صورت است که باید دستها را مرحله به مرحله به سمت پایین بیاورید. در اولین مرحله دستها باید روی لومبر باشند. سپس آنها را پایین بیاورید تا به قسمت‌های داخلی ران و ماهیچه‌های ساق پا برسید. از این حرکت برای درمان واریز و همچنین به عنوان بخشی از فنون هوشیاری استفاده شود. عصب سیاتیک، قسمت داخلی ران. این حرکت رگ‌های خونی اصلی و استخوان ران را درمان می‌کند. استخوان ران بزرگترین استخوان بدن است و مغز منشأ عظیم گلبول‌های سفید است که حامی سیستم ایمنی هستند. کاربرد این حرکت برای کسی که سرطان یا MA یا ضعفی در سیستم دفاعی بدنش دارد می‌تواند ران‌ها را از جلوی بدن نیز درمان کند. می‌توانید مفاصل را از پشت بدن هم درمان کنید. این حرکت‌ها عصب سیاتیک را نیز در بر می‌گیرند. باسن و زانو، زانو و کف پا. در اینجا من بخش سوم از کتاب ریکی نیروی شفابخش برای فکر، بدن و روان نویسنده چارمیان وینسر رو به پایان میرسونم و امیدوارم از این بخش لذت برده باشید و خوشحال میشم نظرات و پیشنهادات شما رو بشنوم و همینطور شما دوستان میخوام در صورت رضایت برای دوستانتون ارسال کنید و همینطور لایک و سابسکرایب کنید. تا درودی دیگر، بدرود.